رئیس جمهوری سابق اسلامی ایران از خیابان امام رضا آقا سید مهدی موسوی رفیق شهید من رو یاد کن. بچه با صفا هوس کرب و بلا ای والله. ایشالله به زودی زود این ابیات رو بخونیم. سلام الان که روبروتونه. به به. صاحب ای امام از دیدگان ما قائب، میدانیم تشریف دارید و میشیم و بیشتر میگیم عجل ولی کل فرج. حضرت محترم مقدس و محترم و جانباز همین رهبر تقدیم دستان آقا جان ما رو ببخش به خاطر هر زیارتی که هر خط قرآن که خوندیم و فراموش کردیم شریک القرآن شد. الذین فرضت علینا ذکر بگین. باشه منم باهاتون همراهی میکنم. بذارید اول از جناب آقای قدرشناس تسلیت و تعزیت عرض میکنم به نایب برحقشون. یا زهرا. درود خدا بر همه مردم شریف بیرجند. درود و رحمتی کردند پیکر مطهر اولین شهید وزیر خارجه شهید جمهوری اسلامی. دیگه کسی نه دستش پایین باشه نه صداش پایین باشه. حاج محمود آقا ببخشید. بسم الله. مانند بهشتی اینجا حاج قاسم دل داده ای که سر خم میل انقلابی مهر فداکاری دان زندن الله اکبر. کسی که با ولایت باشد چون شمع چراغ راه وحدت باشد. خوشبخت کسی که بعد عمری خدمت پایان مسیر او شادت باشد. روی دوش عاشقان سمت خراسان آمدی آخرین بار از پابوسی سلطان آمدی. خادم کوی رضا رئیسی عزیز بزرگوارمون بتن موسم حج آمده حج فقیران آمدی. خب در آستانه اذان مغرب هستیم. من دعوت میکنم از عزیز بزرگوارم قاری بین‌المللی قرآن مجید که چند آیه بخونن در آستانه اذان انشاءالله نماز رو برگزار کنیم. و خزنت سلام بالعالمین. صدق الله العلی العظیم الفاتح. رئیس
جمهوری سابق اسلامی ایران از خیابان امام رضا آقا سید مهدی موسوی رفیق شهید من رو یاد کن. بچه با صفا هوس کرب و بلا ای بلا. ایشالله به زودی این ابیات رو بخونیم. سلام الان که روبروتونه. به به. صاحب ای امام از دیدگان ما قائب، میدانیم تشریف دارید و میشیم و بیشتر میگیم عجل ولی کل فرج. حضرت محترم مقدس و محترم و جانباز همین رهبر تقدیم دستان آقا جان ما رو ببخش به خاطر هر زیارتی که هر خط قرآن که خوندیم و فراموش کردیم شریک القرآن شد. ذکر بگین. باشه منم باهاتون همراهی میکنم. بذارید اول از جناب آقای قدرشناس تسلیت و تعزیت عرض میکنم به نایب برحقشون. یا زهرا. درود خدا بر همه مردم شریف بیرجند. درود و رحمتی کردند پیکر مطهر اولین شهید وزیر خارجه شهید جمهوری اسلامی. دیگه کسی نه دستش پایین باشه نه صداش پایین باشه. حاج محمود آقا ببخشید. بسم الله. مانند بهشتی اینجا حاج قاسم دل داده ای که سر خم میل انقلابی مهر فداکاری میدان زندن الله اکبر. کسی که با ولایت باشد چون شمع چراغ راه وحدت باشد. خوشبخت کسی که بعد عمری خدمت پایان مسیر او شادت باشد. روی دوش عاشقان سمت خراسان آمدی. آخرین بار از پابوسی سلطان آمدی. خادم کوی رضا رئیسی عزیز بزرگوارمون بتن موسم حج آمده. حج فقیران آمدی. خب در آستانه اذان مغرب هستیم. من دعوت میکنم از عزیز بزرگوارم قاری بین‌المللی قرآن مجید که چند آیه بخونن در آستانه اذان انشاءالله نماز رو برگزار کنیم. و خزنت سلام بالعالمين
صدق الله العلی العظیم الفاتح. رئیس جمهوری سابق اسلامی ایران از خیابان امام رضا آقا سید مهدی موسوی رفیق شهید من رو یاد کن. بچه با صفای هوس کرب و بلا ای بلا. ایشالله به زودی زودی نبیات رو بخونیم. سلام الان که روبروتونه. به به. صاحب ای امام از دیدگان ما قائب، میدانیم تشریف دارید و میشیم و بیشتر میگیم عجل ولی کل فرج. حضرت محترم مقدس و محترم و جانباز همین رهبر تقدیم دستان آقا جان ما رو ببخش به خاطر هر زیارتی که هر خط قرآن که خوندیم و فراموش کردیم شریک القرآن شد. الذین فرضت علینا ذکر بگیم. باشه منم باهاتون همراهی میکنم. بذارید اول از جناب آقای قدرشناس تسلیت و تعزیت عرض میکنم به نایب برحقشون. یا زهرا. درود خدا بر همه مردم شریف بیرجند. درود و رحمتی کردند پیکر مطهر اولین شهید وزیر خارجه شهید جمهوری اسلامی. دیگه کسی نه دستش پایین باشه نه صداش پایین باشه. حاج محمود آقا ببخشید. بسم الله. مانند بهشتی اینجا حاج قاسم دل داده ای که سر خم میل انقلابی مهر فداکاری میدان زندان الله اکبر. کسی که با ولایت باشد چون شمع چراغ راه وحدت باشد. خوشبخت کسی که بعد عمری خدمت پایان مسیر او شادت باشد. روی دوش عاشقان سمت خراسان آمدی. آخرین بار از پا بوسی سلطان آمدی. خادم کوی رضا رئیسی عزیز بزرگوارمون بتن موسم حج آمده. حج فقیران آمدی. خب در آستانه اذان مغرب هستیم. من دعوت میکنم از عزیز بزرگوارم قاری بین‌المللی
قرآن مجید که چند آیه بخونن در آستانه اذان انشاءالله نماز رو برگزار کنیم و خزنت سلام بالعالمین صدق الله العلی العظیم الفاتح. رئیس جمهوری سابق اسلامی ایران از خیابان امام رضا آقا سید مهدی موسوی رفیق شهید من رو یاد کن. بچه با صفا هوس کرب و بلا ای بلا ایشالله به زودی این ابیات رو بخونیم. سلام الان که روبروتونه. به به صاحب ای امام از دیدگان ما قائب، میدانیم تشریف دارید و میشیم و بیشتر میگیم عجل ولی کل فرج. حضرت محترم مقدس و محترم و جانباز همین رهبر تقدیم دستان آقا جان ما رو ببخش به خاطر هر زیارتی که هر خط قرآن که خوندیم و فراموش کردیم شریک القرآن شد. الذین فرضت علینا ذکر بگین. باشه منم باهاتون همراهی میکنم. بذارید اول از جناب آقای قدرشناس تسلیت و تعزیت عرض میکنم به نایب برحقشون. یا زهرا. درود خدا بر همه مردم شریف بیرجند. درود و رحمتی کردند پیکر مطهر اولین شهید وزیر